دوستان عزیز، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. درسی را که ما و شما تمرینش را مکمل نکردیم میخواهیم که تمرین را مکمل کنیم. از درس چهارم اقرأ واکتب مع ضبط اواخر الکلمات، بخوان و بنویس و آخری لفظی کلمه را کس واضح کن یا ضبط کن. در اینجا باید میگه که آخری هر کلمه را ظاهر که زبر است، زیر است، پیش است. به عربی میگه فتحه، ضمه و نصب جر، نصب سکون. مثلا الباب، التاجر، النجم. الباب دروازه، التاجر تاجر مالدار، النجم ستاره، القمر مهتاب، الدیک خروس، الماء آب، السریر تخت خواب شدن، البیت خانه، المسجد مسجد، الرجل شخص، السکر شکر یا بوره، الورق ورق. الورق به عربی یکی ورقی مثلا که از برگ درخت را هم ورق میگن و ورق صفحه کتاب را هم گفته می شود. املأ الفراغ فيما يلي بوضع كلمة مناسبة. در اینجا میگه جای خالی را پر میگه و مناسب کلمه و مناسب یمی جمله ها یک کلمه بیار. قسم میگه در بالا ما شما خواندیم الباب، التاجر و النجم و غیره و غیره. همین ها را میگه به مناسب یمی کلمات در همینجا بیار. میگه مثلا غنی، مریض، طویل، حلو، لذیذ و قصیر. مناسب مینا یک جمله بیار. میگه خالی جا پر کنید. نمبر یک غنی. مثلا غنی در اینجا میاریم التاجر غنی. حلو در جای حلو چی میاریم؟ السکر حلو. درست است. مریض در جای مریض بیارین یا از پیش خودتان بیارین الرجل مریض، الطالب مریض. مثلا میاریم الرجل مریض. لذیذ، لذیذ از پیش خودتان یا التفاح لذیذ یا هر چیزی که میخواین بیارین در اینجا. التفاح لذیذ. مثلا طویل، یا طویل میارین هر چیزی بیارین در خودتان از پیش خودتان. الرجل طویل، الحصان طویل در اینجا. قصیر، الطالب قصیر یا الحمار قصیر. هر جمله که شما میتونین از پیش خودتان بیارین. انتقال و صفحه بعدی میکنیم. این جمله را ساکنین شما. اختر كلمة من القائمة با تناسب الكلمة التي في القائمة. در اینجا میگه دو سطر است. میگه سطر اول الف، سطر دوم با، همزه با. سطر اول میگه یک جمله را خاص که میگه که مناسب به جمله، یک جمله از امی سطر با بیار. میگه در جای همزه، در جای الف که مناسب این کلمات باشه. و این را باید شما در کتابچه خودتان نوشته کنین. مناسب این کلمات، مناسب این جمله با، یک جمله از طرف از مناسب جمله همزه، یک جمله از طرف جمله با در اینجا شامل کنید. مثلا الطالب چه قسم یک جا میکنین؟ الطالب مریض، همراهی در کتابچه خودتان نوشته کنین. الدکان، الدکان میاریم مفتوح. التفاح لذيذ، التفاح لذيذ. الماء حار، الحجر ثقيل، القلم مكسور. آلی گوش کنین. الطالب مریض، طالب علم مریض است. الدکان مفتوح، دکان باز است. التفاح لذیذ، سیب مزدار است، شیرین مزه است. الماء حار، آب سرد است. الحجر ثقیل، سنگ وزمین است. القلم مکسور، قلم شکسته است.
الکلمات الجدیده، کلمات های نو، کلمه هایی که در این درس ما و شما خواندیم نو کلمات کدام هست اینها را هم ذهنشین کنید. حلو شیرین، مریض مریض، الدکان دکان، غنی تاجر مالدار، طویل دراز، فقیر فقیر، قصیر کوتاه، التفاح سیب. اینها کلمه های نو بوده که برایتون ترجمه شد. میایم به صفحه بعدی، صفحه 19 است که یک بحث مهم است که این را باید ما و شما ضرور اینها را در ذهنمان بگیریم که حروف قمرية وحروف شمسية. الحروف القمرية والحروف الشمسية، ما هي الحروف القمرية وما هي الحروف الشمسية؟ حروف قمرية وحروف شمسية چه قسم میتونیم فرق کنیم و بشناسیم کدامش قمری است کدامش شمسیه است؟ در اینجا دو سطر است. سطر اول الحروف القمرية و دوم الحروف الشمسية. حروف قمریه و حروف شمسیه یعنی حروف تهجی میگیریم از عربی 14 حروف هستند در اینجا، حروف قمریه و حروف شمسیه همچنان. و باید ما شما این را یاد کنیم در زبانی، در کتابچه‌های خود نوشته که اینها را یاد کنین ان شاء الله از ذهنتان نمیره. الحروف القمریه، این را یاد بگیرین که در حروف قمریه و حروف شمسیه فرق همین است که در قمریه حروف قمریه الف لام خوانده می شود. القمر، القمر درست است. القمر مثلا همزه. الاب، الاب، اب که خواندیم ما شما الف لام خواندیم. در حروف قمریه الف لام را میخوانیم و واضح میکنیم و در حروف شمسیه ما شما الف لام را نمیخوانیم. الحروف الشمس، مثلا الشمس میگیم نه الف لام ما شما نمیخوانیم، الشمس بخوانیم باید درست نمیشه. و در حروف قمریه الف لام از مخرج خود ادا میشه. القمر الف لام را میخوانیم و در حروف شمسیه الف لام را نمیخوانیم، اگر بخوانیم باز حروف شمسیه نمیشه. الشمس میخوانیم. مثلا برای به طور مثال ها براتون یک توضیح میدم. الاب مثلا، الباب الف لام خواندیم، الجنه الف لام را خواندیم روش، الحمار، الخبز، العین، الغداء. اینها حروف قمری است که الف لام را همراهش میخوانیم. الحروف القمریه، اینها الحروف الشمسیه. در حروف شمسیه الف لام را ما شما میخوانیم، مثلا که التاجر، الثوب نمیخوانیم که التاجر، باید که بخوانیم با غلط میشه، درست نمیشه. در کلمه عربی الثوب نمیخوانیم که الثوب بخوانیم، این درست نیست. الدیک، الدیک خوانده نمیشه و درست نیست. درست است. همین فرق در ذهنتان بگیریم و این را باید یاد کنین. حروف قمریه حروف شمسیه کدام است و چند تا است، اینها را هم در ذهنتان بگیرین یاد کنین، ان شاء الله از ذهنتان بیرون نمیشه. و این سطر قسمی که نوشته است اینجا در کتابچه‌های خود باید نوشته کنین اینها را تا که در ذهنتان نره. حروف شمسیه حروف قمریه چی فرق داره ان شاء الله که در ذهنتان نشسته باشه. از الله امیدوار هستم. و تمرین حروف قمرية، التمرين بسعر خلاص. اقرأ الكلمات الآتية واكتبها مراعيا قواعد النطق الحروف القمرية والشمسية. میگه این کلمات را میگه بخوان، میگه و نوشته کن اینها را و نطق کو با زبان خود که در قمریه چه قسم میخونی و شمسیه، یعنی با زبان خود با تلفظ ادا بکن چه قسم میخونی. البیت مثلا، البیت حروف چی است خطان بگین. البیت. الدیک باید خودتون فرق کنین دیگه. این را در کتابچه نوشته کنین که حروف قمریه کدام است، حروف شمسیه. مثلا این تمرین است به خاطر حل سبق. البیت حروف قمریه است، القمر الف لام خواندیم. الدیک حروف شمسیه است. والمدرس حروف قمریه. الباب، الطالب، السكر، الدفتر، الاخ، الرسول، الوجه، الصديق الى آخره. اینها مثال های حروف قمریه حروف شمسیه است. باید اینها را با تلفظ از مخرج خود واضح کنین که کدامش حروف قمری و کدامش حروف شمسیه است. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.